ربک الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنوا أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. برايا بيک اشاره چشمت خراب کن، خواستم روزه طفلان از زینب بخونم و این وضع احوال خوبه، ما روزه هر بخونم امشب. بارا به یک اشاره چشمت خراب کن، با یک نگاه غوره ما را شراب کن. گم گشته ایم در دل صحرای بی کسی، ای سوره مبارک طه شتابکن. نبض قنوت از زدن افتاده، العجب اما یجیب خسد دلان مستجاب کن. آقای من یا صاحب الزمان، به خدا میروم یا صاحب الزمان، به خدا میروم زدست. آقای من اصلا مرا اصلاً مرا روم نمیشه، ولی باید اینجوری بگم، اصلاً مرا تو گبر و یهودی حساب به یمنی روز قلب برا. اینقدر من بنده بدیم، اما آقای خوبی دارم.
این یه خونه پرشه دیگه، خیلی بدم. آقای من بر مردم عراق و فلسطین چه می رود، فکری به حال امت ختمی مآب کن. من تا به حال گرچه به دردت نخوردم، صبح ظهور روی غلامت حساب، گفتی با خدای الست برب بکن، ما را برای سینه زدن انتخاب کن. آقا جان یا صاحب هنگام موت، چون ملک الموت میرسد، قریبی زینب خطاب کن. کفاره برودت حالم دل مرا در آتش فراق نگارا مذاب کن. آقای من حالا میخوام با ابی عبدالله حرف بزنیم. شکر خدا که لطف تو دست مرا گرفت، مهرت میانه این دل ویرانه جا گرفت. امروز نه که روز الست و برب بکن، با تو دلم بهانه کرب و بلا گرفت. ما فکر میکنیم هنر کردیم، نه هنر میکنیم ما سینه میزنیم، هنر میکنیم شعر میگیم نوحه میگیم، هنر میکنیم میاییم، نه ما فکر میکنیم هنر کردیم، نه روزه برای بی کسی تو خدا گرفت. اعجاز می کند به خداوندی خدا، سور قمت به سینه هر کس که پا گرفت.
پس می توان ز دست غلام سیاه تو در روزه ها حواله کرب و بلا. آقای من یاد تمام پیر غلامان به خیر باد، یاد همشون به خیر، یاد کنید حاج حجت کسرا رو، روزه خونی که تو این شمرون برا همه شهدان خون به گردن همه حق داره. کسی که چهار پایه میرفت روزه میخون، هزار هزار پایه چهار پایه و منبر سینه میزدن، الان تنها رو تخت افتاده تو خونش، اربابش به سر میزن، اما دلش برا روزه تنگه. یاد پیر غلاما، پدر من حقیر، بابای شهیدم، پدر و مادراتون، کنیزای حضرت زهرا که از دنیا رفتن. یاد تمام پیر غلامان به خیر باد، بر باباتون گرید. هر کی دیده که باباش گریه کرده بر امام حسین، هر کی هم که باباشی نهیده هدیه بفرسته بر باباش. یاد تمام پیر غلامان بخیر باد، سینه زدن به گریه آنان بها گرفت، سر میزند به رسم وفا حضرت نگار، گر هیئتی زیاد شهیدان صفا گره، امشب برای روز دهم گریه می کنم، این را این روزه را چگونه توان بی صدا گره. هنگام سر بریدن تو آسمان برید، رفتی زروی نیزه به بالا هوا گرفت، دوباره شعر گوش کن. از من سیاه تر به خدا نیست ماندم، چشمت چگونه راه من بی حیا گرن. اول راه هر بود راه بر ارباب بست، امشب هممون بدونیم از منتهای ظلمت میشه به انتهای نور رسید. من اراد الله بدع بکن، فقط راهش حسینه. خورداش رجز میخوند تو میدان، برادری داشت، هیچ کس نمی اومد جلو، برادرش به طرف هر رفت، گفت چی کار میکنی؟ بهش گفت تو چی کار میکنی؟ من تو دامن حسینم. گفت منم به مر پیش آقا. برادرش رو گفت آقا داداشم من پشیمون شده، امشب اومدم بگم منم از گناهام پشیمون شدم، منم تو صف خودت جا بده. یه شعر گوشون از هور خیلی قشنگه، خیلی هاشم به ما میخوره.
آقای من سوار گم شده را از میان راه گرفتی، چه ساده سید خودت را به یک نگاه گرفتی، که گفته کشتی نوحی تو مهربان تر از اویی، که هر بد شده را هم تو در پناه گرفتی. عزیز دل فاطمه چنان به سینه فشردی مرا، چنان به سینه فشردی مرا که جز تو اگر بود حسین فاطمه میگفتم اشتباه گرفتی. من آمدم که تو را با سپاه و تیغ بگیرم، من به تیر نگاهی تو بی سپاه گرفتی. بگو چرا نشوم آب دست یخ زدم را، دویدی و نرسیده به خیمگاه گرفتی. دید یکی داره از دور میاد، رفقا ما هم بریم طرف خیمه روزه حره. دید یکی داره از دور میاد، چه حالیه، کفشاشو چکماشو با بند به گردن انداخته، شمشیرشم با دستش داره میکشه دنبال خودش، اسبشم داره خودش میاد، نگاه کردن کیه داره میاد، اومدن گفتن آقا هر داره میاد. چی جوری داره میاد؟ وسطای راه دیدن هر رو زمین افتاد، رو زانو و کف دست داره میاد، دستارشو باز کرده، گیسواش پریشون، لباسش پریشون، رو خاکا داره میاد. ابی عبدالله فرمود عباسم برو، دوید قمر بنی هاشم با علی اکبر زیر بغلشو گرفتن. عباس فرمود بلند شو مرد، آقای من میگه من دوست ندارم کسی اینطوری بیاد در خونه. آقا بدش میاد، داداشم بعدش میاد کسی اینطوری بیاد. بلندش کردن اما سرش پایین اومد، چه اومدنی، سرش پایین. ابی عبدالله دست مبارک و زیرت محاسن هر گذاشتم سرا بالا بود، تا چشمش به چشم ابی عبدالله افتاد، چنان تبسم گرمی نشاندهی به لبانت که از دل نگرانم مجال آه گرفتی. رسیده زخم سرم تا به دستمال سفیدت، تو شرم را هم از این صورت سیاه گرفتی. گفت آقا جان اول من را تو بستم،
حالا بذار من برم، من طاقت ندارم. یکی مثل حبیب میاد وقتی میرسه به ابی عبدالله، یه نفر میاد از اهل بیت میاد میگه حبیب خانم زینب سلامت رسون، فرمود خوش اومدی دل ما رو شاد کرد. حبیب رفت پشت خیمه گفت خانم جان، جان ناقابلم فدای همه شما، من خوشحالم شما خوشحال شدید. خرم اومد پشت خیمه ها با اجازه حسین، با اجازه ارباب گفت بی بی جان من غلط کردم، حلال گفت. آقا دیدن مصیبت تو مسیر ابی عبدالله خودش ببین چقدر عظمت داره، چقدر قیمت داره، اینقدر قیمت داره که هر اول نرفت به پسرش فرمود پسرم برو در رکاب آقا اون به شهادت برس به جنگ. پسر حمله کرد، همه گفتن پسر هر رو اومده، شهادت پسر شدید، جنازه رو برگردون، غلام شهید شد بدنش رو برگردون. آخر خودش رفت رو زمین که افتاد، ارباب اومد بالا سرش، سه جا ارباب با اوج عاطفه حرف زده، یکی برا علی اکبر عزیز دلم، یکی برا غلام سیاش عزیز دلم سرش میگه تو بغلش، یکی هم برا حرش عزیز دلم، عزیز دلم من امشب میخوام برگردم این عزیزم و به منم آقام بگم، منو سوا گون تو دنیا، ولی جلسه ما و سینه زناتو در هم بردار. آری هر کی روی زمین افتاد، حسین رسید بالای سر. آیه این قرآن خوان آخر فرمود سلام علیکم به ما صبرتم و نعم عقبت دار. سر هر شهیدی رو پای ابی عبدالله بود، اما زمان آخر دیدن یکی داره میاد طرف گودال. چیه؟ دلتو خوش نکن کسی نرسید، تا زینب اومد برسدید سر بالای نیزه. خدایا فرج آقامون امام زمان برسان.